سلام و ارادت خدمت شما رفقای عزیزم به یک ویدیوی جذاب دیگه از آموزش زبان انگلیسی با کمک 400 داستان کوتاه زبان انگلیسی. خیلی خوش اومدید، جایی که ما به شما لغات‌های جدید یاد میدیم، گرامرها رو با هم دیگه مرور میکنیم، جمله سازی در زبان انگلیسی یاد میدیم و وسط این داستانایی که براتون تعریف میکنم بعضن خنده‌های یه مقدار سرد با هم دیگه انجام میدیم، یه درسای خیلی زیبا یاد بگیریم. یکی از بهترین روش‌ها برای در واقع یادگیری زبان انگلیسی همین استفاده از این داستان‌های کوتاه است. لایک رو بزنید که اولین داستان جذاب امروز رو تقدیمتون کنم. The Lump of Gold. Paul was a very rich man. پول یک مرد بسیار ثروتمند بود. But he never spent any of his money. اما هیچ وقت پولاشو خرج نمی کرد. اگه از این آدم رو میشناسید داخل کامنت ها برای من بنویسید. He was scared that someone would steal it. اون میترسید که کسی آن را بدزدد. ضمناً دوستان عزیزم، این که من اینجوری انقدر آروم و کلمه به کلمه برای شما رفقای عزیزم دارم جملات و کلمات رو ادا میکنم و بعضی وقتا یه مقدارم اغراق‌آمیز، دلیلش اینه که میخوام شماها یاد بگیرید، درسته؟ وگرنه در زبان انگلیسی من یه جمله رو بخوام بگم طبیعتا اینجوری نمیگم. مثلا میگم he was scared that someone would steal it. خب اینطوری میگمش، اما وقتی آموزش میشه این تغییر میکنه، میشه he was scared that someone would steal it. اون میترسید که کسی اونو بدزده. He pretended to be poor and wore dirty old clothes. اون وانمود میکرد. بچه pretend میشه وانمود کردن، چون فعل با قاعده است گذشته که شده ایدی گرفته. میدونید که افعال بی قاعده ایدی نمیگیرن، شکل‌های دیگه ای دارن. یه ویدیو ساختم تمام اون افعال بی قاعده رو توش جمع کردم، برید اون ویدیو رو ببینید. He pretended اون وانمود میکرد که چی؟ که فقیره. And wore هم بچه گذشته wear هست، W-E-R میشه wear، پوشیدن، گذشتهش میشه wore. لباسای چی میپوشید؟ لباسای کثیف و کهنه میپوشید. الان بعضی از این متاسفانه متقاعدیایی که الان تو شهرها میبینید از همین دستن. People laughed at him but he didn't care. مردم بهش میخندیدن اما اون اهمیتی نمیداد. He only cared about his money. اون فقط به پولهاش اهمیت میداد. One day he bought a big lump of gold. یه روز یک تکه بزرگ طلا خرید. He hid it in a hole by a tree. اونو در چاله‌ای نزدیک یه درخت مخفیش کرد. hide میشه پنهان کردن. No one will ever find my gold, he said. اون با خودش گفتش که no one will ever find my gold. هیچ کس نمیتونه طلای منو پیدا کنه. But one night, اما یک شب, a thief saw Paul looking at his gold. اما یه شب یه دزده دید که خلاصه پول بنده خدا داره به اون طلاش نگاه میکنه. And when Paul went home, و زمانی که پول رفت خونه، went گذشته go هست، the thief picked up the lump of gold. اون دزده اون طلا رو برداشت، slipped it into his bag and ran away. slipped it into his bag یعنی سرش داد داخل کیفش یا انداخت داخل کیفش و بعد چی شد؟ ran away میشه فرار کرد. ran away بچه گذاشته run میشه. توضیح دادم. ببین تو همین جمله که الان ما همین دو خطی که الان اینجا داریم رفقای گلم توجه کنید. went و ran میشه افعال بی قاعده. چرا؟ چون went گذشته go هست، ran گذشته run هست و pick و sleep. pick میشه برداشتن، sleep میشه سر دادن، قرار دادن. خب که افعال با قاعده هستن ایدی گرفتن. چون sleep آخرش حرف پی داره، یه پی هم اضافه شده دو تا پی یعنی گرفته. یعنی در حالت عادی شما اگه نگاه کنید sleep یه دونه پی داره، اما چون ایدی اضافه شده یه پی هم اومدیم بهش اضافه کردیم. اینا یعنی قشنگ این قاعده رو اینجا شما تو این دو تا جمله دیدید. خب بریم ببینیم این بنده خدا پول چه اتفاقی براش میفته. The next day Paul went to look at his gold. روز بعد خلاصه این پول رفت که این طلاش رو نگاه کنه. But it wasn't there. اما اونجا نبود. It had disappeared. ناپدید شده بود. disappeared ناپدید شده بود.
Paul cried and cried. پول شروع کرد به گریه و زاری کردن. He cried so loud that a wise old man heard him. اون انقدر بلند گریه میکرد که a wise old man heard him که یه مرد خیلی خلاصه پیر دانا صداشو شنید. And came to help و اومد که کمکش کنه. Paul told him, پول بهش گفتش که the sad tale of the stolen lump of gold. پول بهشون خلاصه ماجرای tale بچه ها میشه قصه ماجرا بعد مثلا میشه fairy tale میشه داستانه، مثلا یه داستانی که عرضم به حضور شما تخیلیه، مثلا سیندرلا، مثلا فیلم های دیگه مثلا تو این فضا رو شما وقتی نگاه میکنید مثل شرک بهش میگن fairy tale. خب خلاصه چی شد؟ این tale این قصه رو برای اون بنده خدا پیرمرده تعریف کرد. فکر کنم این از اون داستانه که یک درسی برای ما میتونه داشته باشه. Don't worry he said. اون بهش گفت که نگران نباش. Get a big stone and put it in the hole by the tree. اون بهش گفتش که یه سنگ رو بیار و تو چاله نزدیک درخت بنداز. بعد پول بهش گفتش که چی؟ چرا؟ What did you do your lump of gold؟ گفتش که چرا این کار رو باید بکنم؟ با تیکه طلات اگه بود مثلا چی کار میکردی؟ I sat and looked at it every day said Paul. پول گفتش که من اون تیکه طلا رو برمی‌داشتم و هر روز بهش نگاه میکردم. بعد اون exactly said the wise old man. اون پیرمردانه گفتش دقیقاً. رفقای گلم ببینید توی فارسی ما وقتی میخوایم قصه تعریف کنیم اول میگیم اون شخص رو میگیم. ببین مثل همین که اینجا شما الان میبینید پاول گفت 2 نقطه، پیرمردانه گفت 2 نقطه. خب منتها تو انگلیسی اینجوری نیست. اون جمله رو میگن داخل کوتیشن قرار میدن، بعد میگن said، بعد اون نفر رو اضافه میکنن. ببینید مثل این 2 تا جمله که اینجا دارید میبینید. You can do exactly the same with a stone. تو میتونی دقیقاً همین کار رو با یه سنگ هم بکنی. Paul listened, thought for a moment and then said. پول خیلی با دقت گوش کرد. thought گذشته think، یه لحظه فکر کرد و بعدش گفت yes you're right. بله تو درست میگی. I've been very silly. من خیلی احمق بودم. I don't need a lump of gold to be happy. من واسه خوشحال بودن نیازی به یه تیکه طلا ندارم. خلاصه ببین با یه جمله طرف بنده خدا سر به راه شد دیگه. امیدوارم که از این حرفای خیلی جذاب تو زندگی شما قرار بگیره. بریم بچه داستان بعد ببینیم. Pete the cat I love my white shoes. Pete the cat was walking down the street in his brand new white shoes. Pete گربه. Pete the cat بچه همون میشه پیت گربه. Was walking داشت راه میرفت down the street به سمت خلاص خیابون داشت قدم میزد in his brand new white shoes. توی اون کفشای سفید نوش خلاصه داشت قدم میزد. He loved his white shoes so much he sang this song. اون انقدر این کفشای سفیدش دوست داشت که این آواز رو میخوند. I love my shoes, I love my white shoes. همین تکرار میکرد دیگه. من کفشای سفیدمو دوست دارم، من کفشای سفیدمو دوست دارم. خلاصه خیلی خوشش میومده با این کفشش حال میکرده. بعد یه وقتی شد oh no Pete stepped in a large pile of strawberries. Pete stepped in یعنی پاش رفت توی یک کپه بزرگی توت فرنگی. پایل بچه ها میشه کپه. pile of cloth مثلا یه تپه لباس. pile of strawberries یا هر چیز دیگه. What color did it turn his shoes؟ حالا کفشاش چه رنگی شده بود؟ Red. Did Pete cry؟ به نظر شما پیت گریه کرد؟ Goodness no. نه به هیچ وجه. He kept walking along and singing his song. یعنی در نهایت تعجب این پیت نه تنها گریه کرد بلکه به مسیرش هم ادامه داد و این آوازش رو همچنان میخوند. I love my red shoes. I love my red shoes. من کفش قرمزمو دوست دارم. Oh no. Pete stepped in a large pile of blueberries. بعدش چی شد؟ پیت خلاصه پاش رفت تو یک کپه بزرگ بلوبری. بچه بلوبری آبی رنگه، کوچولو میوه‌اش. What color did it turn his shoes؟ کفشش چه رنگی شدن؟ Blue.
Did Pete cry? گریه کرد. Goodness no. نه به هیچ وجه. He kept walking along and singing his song. اون به راهش ادامه داد به شروع کرد آوازش خوندن. I love my blue shoes. I love my blue shoes. خلاص باید بریم ببینیم آخر این داستان چی میشه با هم دیگه. من کفشای آبیمو دوست دارم. خلاص اول پرسپولیسی بود، بعد شد استقلالی. Oh no. بعد ان شاء الله دوباره چی شد؟ Peter stepped in a large puddle of mud. بچه‌ها خواهش می‌کنم به این کلمات دقت کنید. توی گودال پر از گل پاش رفت. What color did it turn his shoes? کفشش چه رنگی شدن؟ Brown، قهوه‌ای. Did Pete cry? گریه کرد. Goodness no. نه به هیچ وجه. He kept walking along and singing his song. بعد به راهش ادامه داد. I love my brown shoes. من کفش قهوه‌ایمو خیلی دوست دارم. و بعد این داستان ادامه پیدا کرد تا اینکه چه اتفاقی افتاد؟ Oh no, Peter stepped in a bucket of water. Bucket میشه بعد bucket of water، سطل پر از آب. خلاصه پیت رفت داخل یه سطل پر از آب and all of the brown and all blue and all red were washed away. دقت کنید washed away. بعد تمام اون رنگایی که خلاصه بود روی کفشش washed away شد. یعنی چی شد؟ پاک شدن، شسته شدن، رفتن. What color were his shoes again? کفشش چه رنگی بود دوباره؟ White، سفید. But now they were wet. اما الان کفشش خیس بودن. Did Pete cry? Goodness no. He kept walking along and singing his song. اون همچنان به مسیرش ادامه داد و بازم آوازشو میخوند که I love my wet shoes. من کفشای خیسمو دوست دارم. امیدوارم که بچه از این داستان یخی که من اینجوری میخندم شما هم خندتون بگیره. بریم خلاصه ببینیم قضیه چیه. حالا اینجا الان درس اخلاقیش میخواد بده. The moral of each story is no matter what you step in. The moral of each story. نکته اخلاقی داستان اینه. No matter what you step in. که پاتون توی هر چیزی که رفت keep walking along، به مسیرت ادامه بده and singing your song because it's all good. یعنی اینکه هر اتفاقی که افتاد شما به مسیرتون ادامه بدید و آوازتون رو بخونید چون هیچ مشکلی نیست. بچه به نظرم خیلی داستان جذابی بود، هم خیلی کلمات جدیدی داشت، هم به نظرم درس خیلی خوبی داشت. اگه شما با هم موافقید هم لایک رو بزنید، هم داخل کامنت ها برای من بنویسید. بریم بچه سراغ داستان بعدی. The Magic Paint Brush. The Magic Paint Brush، قلموی نقاشی جادویی. Rose loved drawing. Rose عاشق نقاشی بود. She was very poor. اون خیلی فقیر بود. And didn't have pens or pencils. و هیچ خودکار و مدادی نداشت. She drew pictures in the sand with sticks. اون با چوب روی ماسه نقاشی میکشید. دوستان عزیزم drew گذشته draw هست به معنی کشیدن. One day یک روز an old woman saw Rose and said. یک روز یک خانم پیر، یک پیرزنی خلاصه روز رو دید و گفت Hello, here's a paintbrush and some paper for you. گفتش که بیا این قلم و کاغذ رو بگیر مال تو. Thank you smiled Rose. روز در حالی که خلاصه لبخند میزد تشکر کرد. و بعد این که نمیشه یعنی با خودش داشت فکر میکرد. What can I paint? چی میتونم نقاشی بکنم؟ She thought. با خودش فکر میکرد چی میتونم نقاشی کنم. She looked around. اون به اطراف نگاه کرد. And saw a duck on the pond. و در داخل برکه یک اردک رو دید. I know I'll paint a duck. فهمیدم یک اردک میکشم. دوستان گلم خواهش میکنم به کلمه داک، اردک اگه بلد نبودید، و پاند به معنی برکه دقت بفرمایید. So she did. و همین کارو کرد. Suddenly یه دفعه the duck flew off the paper and onto the pond. و یهویی اردکی که کشیده بود از کاغذ به بیرون پرید و به سمت برکه پرواز کرد و گفتش که wow she said. اون تعجب کرد. A magic paintbrush. این قلمو
سحرآمیزه. بریم بچه ببینید این آخرین داستان این چی میشه. به نظرم داستان خیلی جذابیه. Rose was very kind girl and she painted pictures for everyone in her village. روز خیلی دختر مهربانی بود. And she painted pictures. اون برای همه اهالی روستا نقاشی کشید. She painted a cow for the farmer. او برای کشاورز یه دونه گاو کشید. Pencils for teacher. برای معلمش مداد. And toys for all the children. و مداد برای همه بچه ها اسباب بازی کرد. خلاصه پادشاه از قلموی سحرآمیز باخبر شده و سرباز فرستاد تا روز رو پیدا کنه. The king heard. این ترجمهش بچه اینجا نوشته شده. The king heard about the magic paintbrush. اون خلاصه پادشاه از قلموی سحرآمیز باخبر شد. And sent a soldier to find Rose. و سربازی رو فرستاد تا روز رو پیدا کنه. Come with me. بیا با من. Said the soldier. اون سرباز بهش گفت. The king wants you to paint some money for him. پادشاه میخواد براش مقداری پول نقاشی کنی. ببینید بچه‌ها همیشه یه سری هستن که از اون موارد چیزایی که دیگران دارن میخوان نهایت سوء استفاده رو ببرن. چقدر بده. But he's already rich said Rose. اما روز گفتش که اون که الان خیلی ثروتمنده. He only paints to help poor people. من فقط واسه آدمای فقیر نقاشی میکشم. But the nasty. ببینید بچه‌ها nasty خیلی کلمه جذابیه. Nasty soldier took Rose to the king. اما اون سرباز بدجنس روز رو برد پیش پادشاه. ببینید بچه‌ها اصلا کلمه بچه‌ها نسلی بدجنس رو حالا ما تو فارسی هم ممکنه خودمونم استفاده کنیم تو روزمره، ولی نسلی یه مقدار معنای منفی تری نسبت به بدجنس داره. یعنی از عرضم به حضور شما بدجنس یه ذره اونورتره به لحاظ زشت بودن. Pay me a tree with lots of money on it. He shouted. اون پادشاه خلاصه داد زد که برای من یک درخت بکش که روی شاخه‌هاش پر از پول باشه. Rose was brave and said no. روز خیلی شجاع بود و گفت نه. So the king sent her to prison. به خاطر همین پادشاه اونو زندانی کرد. But اما روز painted the key for the door. یک کلید نقاشی کرد برای در. And a horse to help her escape. اما روز چیکار کرد؟ یک کلید نقاشی کرد، یه اسب خلاص نقاشی کرد برای اینکه بتونه اونجا فرار کنه. The king chased after her. بچه چیس میشه دنبال کردن، تعقیب کردن. خیلی کلمه جذابیه. The king chased after her. خلاص پادشاه رفت دنبالش. And so she painted a big hole and splat. و اون یک ارزم به حضور شما سوراخ بزرگ نقاشی کرد. And splat. و تالاپی خلاصه اون پادشاه افتاد داخل چاله. The king fell in. پادشاه افتاد داخل چاله. Today Rose only uses her magic paintbrush to help people who really need help. حالا روز فقط از قلموی سحرآمیزش برای کمک به آدمایی استفاده میکنه که خیلی به کمک نیاز دارن. خیلی خوب بچه‌ها، بریم یک داستان دیگه هم با هم دیگه داشته باشیم. اگر شما هم از این آدمای خوشقلب مثل روز تو اطرافتون هست، داخل کامنت ها برای من بنویسید که این خوب بودن رو پخش کنیم با هم دیگه. خیلی خوب، اینم بچه‌ها این داستان رو با هم دیگه بخونیم و این آخرین داستان است که تو این ویدیو تقدیم شما رفقای گلم میشه. Pete the cat and his 4 groovy buttons. بریم ببینیم این داستان جذاب که دوره این گربه پیت برگشته، ببینیم چیه. Pete the cat put on his favorite shirt with 4 big colorful round groovy buttons. خلاصه داره میگه که این پیته، این گربه پیرن محبوبش رو پوشید که 4 تا دکمه گرد و شیک و رنگ و بزرگ داشت. خیلی خلاصه دوست داشته. He loved his buttons so much he sang this song. دوباره برگشتیم سر این آقای پیت و این آوازایی که میخونه. اون اینقدر عاشق دکمه هاش بود که این آوازا میخونه. My buttons, my buttons, my 4 groovy buttons, my buttons, my buttons, my 4 groovy buttons. groovy بچه ها میشه شیک، خیلی
با کلاس. دکمه هام 4 تا دکمه شیکم، دکمه هام 4 تا دکمه شیکم. اوه نو دوباره شروع شد بچه ها. One of the buttons popped off. ببینید چقدر بچه ها قشنگه این جمله. popped off کنده شد and rolled away و قل خورد دور شد. ببینید رفقای گلم، خب این کلمات رو که مثل گرووی که شما الان اینجا دارید میبینید، مثل button که میشه دکمه، مثل pop off که میشه کنده شدن، roll away که میشه قل خوردن، در قالب داستان برای شما کامل الان جا میفته. How many buttons are left? 3. 3 تا دیگه. حالا چند تا دکمه مونده؟ 3 تا دیگه. بعد چی میشه؟ 4 minus 1 equals 3. 4 منهای 1 میشه 3. Did Pete cry? Goodness no. Buttons come and buttons go. به هیچ وجه. خلاصه دوره همون داستان قبلیه. پیت گریه کرد. Goodness no. نه، دکمه ها میان و میرن. buttons come and buttons go. He kept on singing his song. بس بازم با آواز خوندنش ادامه داد. دوباره همین داستان تکرار شد با 3 تا دکمه. Another button popped off and rolled away. How many buttons are left? چند تا دکمه مونده؟ 2 تا دکمه مونده. Oh no, another button popped off and rolled away. How many buttons are left? 1. 2 minus 1 equal 1. و این هم خلاصه دوره همین داستان ادامه داد دیگه. Buttons comes and buttons go. دکمه ها میان و میرن. He kept on singing his song. My button, my one groovy button. و خلاصه این داستان همینجوری ادامه داشت که دا گفتش که oh no, my button تا اینکه آخرین دکمه ای هم که داشت the last button popped off. خط آخر بچه ها. And rolled away. آخرین دکمه ای هم که داشت خلاصه کنده شد و گیل خود رفت اونور. بعد گفتش که how many buttons are left. چند تا دکمه باقی مونده؟ 0 میشه 0. 1 minus 1 equals 0. 1 منهای 1 میشه 0. Did Pete cry? Buttons come and buttons go. دکمه ها میان و میرن. Pete looked down at his buttonless shirt. حالا چیکار کرد؟ پیت خلاصه به اون looked down یه نگاهی کرد به پیرنش که دیگه دکمه ای نداشت. And what do you think he saw? و به نظر شما چی دید؟ His belly button. بچه ها belly button میشه ناف. And he kept on singing his song. و اون به این آوازش خلاصه ادامه داد که نافم هنوز سر جاشه. Still have my belly button. یعنی هنوز نافم چی؟ سر جاشه. همه دکمه با این که افتاده ولی نافم هنوز سر جاشه. I guess it simply goes to show that stuff will come and stuff will go. من به گمونم it simply goes این قصه نشون میده که همه چیز میاد و میره. But do we cry? اما باید برشون گریه کنیم. Goodness no, we keep on singing. ما باید با آواز خوندنمون ادامه بدیم. مشکلات و تمام سختی ها میاد و میره. ما باید همچنان به این مسیر زندگی با انرژی زیاد ادامه بدیم. امیدوارم که از شنیدن و دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. شما عزیزان ما تو ویدیو بعد میبینم. موفق باشید.